بسم الله الرحمن الرحیم. چه باید کرد؟ دستورالعملی در آداب بهزیستی و هدایت آخرالزمان. مؤلف استاد علی اکبر خانجانی. فصل سوم، تعلیم و تربیت، صفحه 31. 1. هر تعلیمی که موجب شود انسان از تربیت اخلاقی و وجدان و فطرت دینی به دور افتد حرام است. 2. هر تعلیمی که بر اساس تربیت عقلی و دینی نباشد حرام است. 3. نخستین اصل تربیت همانا صدق و راستگویی و بیریایی توأم با حیا و خویشتن‌داری و تواضع است. کسی که خود در درجه ای از این اصل استوار نباشد نمیتواند دیگران را تربیت نماید و بلکه گمراه میسازد و چنین تربیت و مربیانی حرام هستند. 4. آن تعلیم و تربیتی که موجب افزایش حرص و شتاب گردد اصلا تعلیم و تربیت نیست و حرام است. 5. آن تعلیم و تربیتی که موجب افزایش تزویر و ریا شود اصلا تعلیم و تربیت نیست و حرام است. 6. آن تعلیم و تربیتی که تن و اعصاب و روان را رنجور سازد اصلا تعلیم و تربیت نیست و حرام است. 7. تعلیم و تربیتی که به قصد جاه و مال باشد حرام است. 8. از بابت تربیت کردن دیگران مزدی طلب نمودن حرام است. 9. از بابت تعلیم علوم دنیوی و مادی مزدی طلب نمودن ایرادی ندارد. 10. از بابت تعلیم علوم دینی و روحانی مزدی طلب نمودن حرام است. 11. واجب است که معلمان و مربیان مخصوصا در امور دینی و معنوی از محل دیگری امرار معیشت نمایند. 12. کسی که تحصیل علوم و فنون پیشه کرده است اگر در مسیر دینی و معرفت و تزکیه نفس نباشد گمراه می شود و در تحصیل خود ساقط می گردد. لذا تحصیل علوم و فنون بدون دین و معرفت حرام است. 13. علمی که نتواند صاحبش را در زندگی واقعی و روزمره‌اش به سعادت و سلامتی برساند علم نیست و اکتسابش حرام است. 14. علمی که جز به واسطه قدرت و پول به دست نمی آید علم نیست و کسب آن حرام است. 15. علمی که فقط در نزد ستمگران و کافران است و بایستی از آنان فرا گرفته شود حرام است. 16. علمی که انسان را مستمراً در امور دنیوی ساده تر و قانعتر و بینیازتر و خاشعتر نکند علم نیست و کسب آن حرام است. 17. عالمی که خودش به تعالیم خود عمل نمی کند عالم نیست و باید از وی پرهیز نمود. 18. تعلیم و تربیت اجباری حرام است و هر کسی که به زور و تطمیع دیگران را به تعلیم و تربیت وادارد ظالم است. 19. علوم و فنونی که خطرها و ضررهایشان برای جان و ناموس و اخلاق و سلامت بشر بیشتر از فواید آنهاست حرام هستند. 20. علوم و فنونی که نسبت به اخلاق و وجدان و سرنوشت بشری بی تفاوت هستند مکروه می باشند. 21. هر دانش و فنی که موجب تخریب و فساد در طبیعت و حیات شود حرام است. 22. ملاک قرار دادن آمار و ارقام و ریاضیات در امور انسانی و اخلاقی و تربیتی امری حرام است. 23. علومی که بر ریاضیات بنا شده اند نبایستی ملاک انتخاب و تصمیم گیری های اصلی زندگی انسان باشند. 24. آن علوم انسانی و اجتماعی که در آن اصول اخلاقی و عقلی بشر نفی و یا ممتنع شده باشد حرامند. 25. دانش و فنی که منجر به تولید کالاهایی می شود که برای حیات بشری خطرناک است تعلیم و تعلمش حرام است. 26. هر دانشی که بر فرضی بنا شده باشد تعلیم و تعلمش مکروه است. 27. هر آموزشی که موجب افزایش کبر و غرور شود حرام است. 28. اصرار و اکراه و تهدید و تطمیع در تربیت و آموزش دینی حرام است. 29. امر به معروف و نهی از منکر به عنوان شغل حرام است. 30. امر به معروف و نهی از منکر به غیر مؤمنان و غیر دوستان مکروه است. 31. انتخاب دوستی که به لحاظ عقل و علم و ادب و دین و سلامت و صدق برتر از خود هر کسی باشد از اصول و واجبات تعلیم و تربیت است و در مقابل چنین کسی بایستی خاشع و تابع بود. 32. از واجبات تعلیم و تربیت آن است که هر کسی چه در مقام معلم و مربی و چه در مقام شاگرد و مرید بداند که در هر درجه‌ای که هست هرگز عقل و علم و دین وی کامل نیست و محتاج رشد است.
آنکه دیگر خود را محتاج تعلیم و تربیت نمی‌داند احمق و گمراه است. 33. از نشانه های درجه اول و واجب یک مربی معنوی آن است که خود صادق و ساده و قانع زندگی کند و هیچ نگرانی درباره امور دنیوی نداشته باشد. 34. تحصیل این امور برای زنان مکروه است: مهندسی، نظامیگری، سیاست و ورزش حرفه‌ای. 35. انتخاب رشته‌هایی همچون ادبیات، روانشناسی، علوم تربیتی، جامعه شناسی، فلسفه و هنرها و کلاً رشته‌های موسوم به علوم انسانی و علوم اجتماعی به قصد شغل و امرار معیشت حرام است. 36. انتخاب رشته پزشکی و مشتقات آن به عنوان شغل و امرار معیشت حرام است. 37. وظایف واجب والدین در تعلیم و تربیت فرزندان امور ذیل می باشند: الف، راستگویی و بیریایی پیش نمودن با فرزندان و آنها را به طریقی وادار به دروغ ننمودن و همواره خطرات دروغ را به آنها یادآوری کردن. ب. آداب اخلاقی را در حریم خانه رعایت نمودن. جیم. دعوت کردن فرزندان در سنین عقل و بلوغ به دین خدا و آداب اخلاقی بی هیچ تهدید و تطمیعی. دال. به میزانی که فرزندان به آموزش میل نشان می‌دهند امکان آن را فراهم ساختن بی هیچ تهدید و تطمیعی. ه. فرزندان را دعوت به قناعت و ساده زیستی نمودن. واو. در سرآغاز جوانی فرزندان را به ازدواج ترغیب کردن و آنها را تا حد امکان در این امر یاری نمودن و آنها را در انتخاب همسر آزاد گذاشتن و راهنمایی کردن. ز. تنبیه نمودن معقول فرزندان در سلسله مراتب آن تا حدود تشخیص عقلی فرزندان، آن هم پس از تذکر و نصیحت لازم. ه. فرزندان را از پرخوری و بازیگری زیاده از حد بازداشتن. تا. فرزندان را به چشم اموال خصوصی خود نگاه نکردن و برای آینده آنها در نزد خود و برای خود سرمایه گذاری مادی یا معنوی نکردن. موارد دیگر در سایر فصول ذکر شده است. 38. هر علمی که عقل را نفی کند حرام است. 39. هر تربیتی که تبدیل به زور و ستم گردد حرام است. 40. کسی که استاد یا مربی خود را قلباً دوست نداشته باشد بایستی وی را ترک کند، زیرا هیچ تعلیم و تربیت مفیدی نخواهد یافت. 41. همواره علم بایستی به سوی تربیت برود و تربیت هم بایستی علمی شود تا آنجا که علم عین تربیت گردد. 42. آنکه می‌خواهد تربیت و رشد یابد باید بداند که تربیت چیزی جز درجات بی نهایت فائق آمدن بر تکبر و غرور خویشتن نیست و به همین درجه میتواند علم یابد. تسلط علم بر تربیت موجب تباهی است. 43. علوم حاکم بر جهان مدرن که ذاتاً اروپایی هستند در قلمرو علم بقی می باشند که علم کافرانه و گمراه کننده است و ظلمانی. ارزش این علوم آن هم با قید احتیاط و پرهیز فقط در محدوده نیازهای مادی و فنی ایرادی ندارد. 44. آنچه که در دانشگاه‌های امروز موسوم به علوم انسانی و اجتماعی هستند ذاتاً گمراه کننده و ظلمانی می باشند و لذا به کارگیری عملی این علوم حرام است، ولی دانستن این علوم ایرادی ندارد. 45. علوم پزشکی مدرن علومی بقی و تباه کننده تن و روان و عقل انسان است و ماهیتی کافرانه و مالیخولیایی دارد. استفاده از این علوم حرام است. 46. تعلیم و تعلم و به کارگیری علومی همچون فیزیک اتمی و ژنتیک و فرآورده های آنها حرام است. 47. هرگز علمی حقیقی که نورانی است از انسانی کافر پدید نمی آید. علوم حقیقی در نزد علمای مؤمن و عارف است. 48. تعلیم و تعلم اجباری علوم بقی امری حرام و ظالمانه است و وادار نمودن بچه در این تعلیم گناهی بزرگ می باشد. فصل 4. بهداشت و درمان. 1. هیچ مرضی جسمانی نیست که ریشه در اعصاب و روان و عاطفه نداشته باشد و هیچ مرض عصبی و روانی و عاطفی نیست که ریشه در اعمال نادرست انسان نداشته باشد و هیچ عمل نادرستی نیست که ریشه در افکار و امیال ناحق نداشته باشد و هیچ فکر و میل ناحقی نیست که ریشه در کبر و غرور انسان نداشته باشد و هیچ کبر و غروری نیست که ریشه در جهل انسان نسبت به خویش نداشته باشد. پس هیچ سلامتی پایدار و شفایی بنیادی و قطعی پدید نمی آید الا از طریق پیمودن این سلسله مراتب که ذکرش رفت، منتها از آخر به اول،
خودشناسی، جهاد اکبر که همانا فائق آمدن تدریجی بر درجات کبر و غرور خیش، پاک کردن امیال و آرزوهای ناحق و نامعقول از وجود خیش و اصلاح عمل خیش بر اساس اخلاق و فطرت دینی و سپس اصلاح خلق و خوی و آداب و رفتار و روابط و خوراک و معیشت خیش بر اساس شریعت انبیای الهی. 2. کسی که خودش را و امیال و اعمال و راه و روش زندگی خود را علت امراض خودش نداند، هرگز از امراض گوناگون رهایی ندارد و همواره امراض در وجود او تبدیل و پیچیده تر و ریشه‌ای تر می شوند و هیچ طبیبی قادر به درمان وی نیست. 3. بیماری ها یا عذاب های پروردگارند که در این صورت کسی توان مقابله و براندازی آن را ندارد و یا نعمت هایی هستند که موجب بیداری انسان و تزکیه نفس و پالایش تن و روان می شوند که در این صورت انسان بایستی بر آنها صبور باشد و با آنها جدال نکند تا دورانشان سپری شود، زیرا این نوع بیماری ها موجب پدید آمدن سلامتی برتر هستند و یا اینکه نشانه و دلایل مرگ هستند و به مرگ هم منجر می شوند که در این صورت هم کسی را یارای مقابله با آن نیست الا اینکه مرگ شاقه تری پدید می آید. پس رجوع به طبیب و دارو به طور کلی امری مکروه و بیفایده و گاه مضر است و فقط بر عذاب بیمار می افزاید و چون این رجوعی برای مدعیان ایمان گناه محسوب می شود. 4. علوم مدرن پزشکی انسان را به چشم یک ماشین می نگرد و لذا در همه امورش به طور فزاینده‌ای به سوی بطالت می رود و مبدل به تکنولوژی بسیار خطرناک و ضد انسانی می شود. تعلیم و تعلم این علوم و نیز رجوع به این علوم جهت بهداشت و درمان امری باطل و اکثرا خطرناک و حرام است. 5. بهترین و راحت‌ترین و ریشه‌ای ترین درمانها همانا توبه از گناهان است. 6. اعتقاد به اینکه دارویی به خودی خود معالجه کننده مرضی است یک اعتقاد کافرانه است. 7. هر قضا، هر عملی، هر رابطه، هر آرزو و هر اعتقادی و هر شغلی که موجب بیماری تن یا اعصاب و عاطفه و روان انسان گردد حرام است، یعنی لااقل برای آن فرد حرام شده است. 8. کم خوردن، کم حرف زدن، کم خواستن، کم بازی کردن و کم شهوت رانی نمودن و کم خوابیدن از اساس دائمی بهداشت تن و روان انسان هستند و رعایت این امور به طور روزمره از واجبات است، زیرا حفظ سلامتی از اهم واجبات می باشد. 9. حسادت از آفتهای بزرگ تن و روان و اخلاق انسان است و لذا صفتی حرام است و انسان بایستی به واسطه ایثار و خدمت به کسانی که نسبت به آنها شدیدترین حسادتها را دارد این صفت حرام در خویشتن را مهار نموده و به تدریج از بین ببرد. 10. کبر و غرور یکی دیگر از آفتها و علل امراض تن و روان انسان است و صفتی حرام است و زندگی و نعمات زندگی را بر اهلش حرام می سازد و انسان بایستی به واسطه خودشناسی و عبادات و انفاق بر این صفت فائق آید. 11. دروغگویی و ریا نیز از علل بزرگ امراض می باشد و صفتی حرام است. 12. معاشرت و دوستی و مشارکت با افراد ریاکار و مفسد موجب بیماری می گردد و لذا دوری از این نوع افراد یک نسخه شفای عمومی برای همه امراض محسوب می شود. 13. یاد خدا و راز و نیاز با خالق اساس و مقدمه هر بهداشت و درمانی می باشد، لذا از واجبات است که به طور روزمره بایستی رعایت شود. 14. پاکیزه نگه داشتن بدن به طور کلی و مخصوصا دهان و دندان و چشم و گوش و حلق و بینی و مقعد و عورت به طور روزمره از واجبات در امر سلامت است. 15. انواع واکسن‌ها که تحت عنوان پیشگیری از امراض به کار می‌روند حرام هستند، زیرا خواص آنها کاذب است و برای سلامت کل انسان مضر است و سیستم ایمنی بدن را نابود می‌کند. 16. انواع آنتیبیوتیک‌های مدرن دارای مضراتی بلند مدت و بسیار خطرناک هستند و فایده موقتی آنها در مقابل خطرات بلند مدت آنها بسیار اندک است و لذا حرام هستند، زیرا سیستم ایمنی بدن را تضعیف می‌کند. 17. استفاده از مسکنهای شیمیایی و فشرده و قوی اعم از داروهای مدرن و یا سنتی مثل افیون به طور کلی مکروه است و استفاده طولانی مدت آنها حرام می باشد. 18. استفاده از داروهای شیمیایی مخصوص برای امراض اعصاب و روان کاملا حرام است. 19. اصولا جلوگیری از بارداری مکروه است و استفاده از داروها و جراحیها به این قصد حرام است، چه برای زن و چه برای مرد.
20. امر اول و واجب در رویارویی با امراض همانا صبر و استراحت و امساک غذایی و ترک برخی از عادات مزمن و اصلاح در راه و روش زندگی است. عجله در تسکین و شتاب برای مراجعه به طبیب و دارو امری مکروه است. 21. انتقال خون از فردی به فرد دیگر حرام است. 22. پیوند اعضا و جوارح حرام است. 23. رجوع به طبیب فاسق و بیدین که تبهکاری وی معلوم است حرام می باشد. 24. پیروی کامل از دستورات طبیب حاذق واجب است. 25. دروغ گفتن بیمار به طبیب و پنهان داشتن بیماری خود از وی حرام است. 26. طبابت به عنوان تنها شغل و تنها وسیله امرار معیشت حرام است. 27. جراحی کلاً مکروه است و جراحی در داخل بدن حرام است. 28. عمل جراحی سزارین درباره زایمان زنها اگر به قصد درد نکشیدن باشد حرام است. 29. عمل جراحی برای ترمیم و زیباسازی اعضای بدن با آنچه که جراحی پلاستیک نامیده می شود حرام است. 30. نصب کردن شیء خارجی در داخل بدن حرام است. 31. جراحی قلب و مغز و کلیه و کبد و دستگاه گوارش و ریه و نخاع و مجاری ادراری از اشد حرام هاست. 32. مصرف داروهای گیاهی به طور مستمر و طولانی مدت حرام است. 33. داروهای مدرن شیمیایی به طور کلی مکروه هستند و مصرف بلند مدت آنها حرام است. 34. دندان پزشکی فقط جهت کشیدن دندانهای فاسد شده‌ای که موجب دردهای شدید و طویل المدتی هستند اشکالی ندارد و در مابقی موارد حرام است. بهترین بهداشت و درمان دهان شستشو با آب نمک می باشد. 35. استفاده از هر داروی بیهوشی آور حرام است. 36. استفاده از لوازم برقی بر بدن انسان در پزشکی امری حرام است. 37. دندان مصنوعی مکروه است و کهنسالان بایستی از غذاهای کودکانه استفاده کنند. در مورد جوانها اشکالی ندارد. 38. شیمی درمانی در سرطانها امری حرام است. 39. جراحی غدد سرطانی حرام است. 40. رجوع به طبیب در مورد نازایی امری مکروه است. 41. تلقیح مصنوعی در باردار نمودن زن اگر از اسپرم شوهر باشد مکروه است و اگر از اسپرم غیر باشد حرام است. 42. داروهای تبر شیمیایی حرام هستند. برای تبهای شدید پرهیز از غذا به همراه مصرف مستمر آب و مایعات و نیز استحمام سر و پاها با آب معمولی کفایت می کند. تبها از مهمترین عوامل طبیعی پیشگیری و درمان بسیاری از امراض تن و روان می باشند. 43. هر نوع هورمون درمانی و ژن درمانی حرام است. 44. برق درمانی، لیزر درمانی، رادیواکتیو درمانی و رادیوگرافی حرام است. 45. لوگوتراپی و روان درمانی اگر بر اساس موازین اخلاقی و عقلی نباشد حرام است. 46. هیپنوتیزم درمانی حرام است. 47. مصرف داروهای خواب‌آور حرام است. 48. طب سوزنی مکروه است و به صورت درمان بلند مدت و مکرر حرام است. 49. آب درمانی، گیاه درمانی، غذا درمانی، ورزش درمانی و موسیقی درمانی و امثالهم اگر به عنوان هدف استفاده شود و اصالت یابد مکروه است ولی به طور کوتاه مدت اشکالی ندارد. 50. حجامت برای کهنسالان هر سالی یکی دو بار امری مستحب است حتی اگر ظاهراً هیچ مرضی هم نداشته باشند. 51. استفاده از کلور در آب حرام است و یا استفاده از هر سم دیگری. 52. غذا و آب و هوای سالم و تازه از واجبات در امر سلامت تن و روان هستند و لذا فراهم نمودن آنها واجب می باشد. 53. شیر و عسل از غذاهایی هستند که در صورت امکان مصرف روزمره‌اش مستحب است. 54. پخت سریع و شدید خوراکی ها مکروه است و استفاده از اشعه در پخت غذا حرام است. 55. مستحب است که قبل از خواب و نیز صبحها بلافاصله پس از برخاستن از رخت خواب دقایقی نرمش عمومی بدن انجام شود و بدن تیمار گردد و به واسطه یکی از محارم ماساژ داده شود. 56. استفاده از سموم شیمیایی مهلک در کشتن حشرات در محیط زیست انسان حرام است. 57.
عادتهای خوراکی و رفتاری یکی از زمینه‌های بروز امراض جسمی و روانی هستند و لذا ترک عادت از اموری مستحب است. 58. هیچ طبیبی نبایستی جنس مخالف خود را به صورت عریان معاینه و یا لمس نماید. این امری حرام است مگر در مواقع اضطراری که آن هم بایستی به یاد خدا باشد. 59. اصولاً طبابت امری واجب نیست و حتی برای یک حکیم الهی امری مستحب است. 60. رجوع به رمال و دعانویس و جنگیر و امثالهم به قصد درمان بیماری ها امری حرام است و به هر قصد دیگری امری مکروه است. 61. طلب دعا نمودن از مؤمنان و حق پرستان در جهت علاج بیماری امری مستحب است و بهتر است که مقدم بر رجوع به طبیب رسمی باشد. 62. طبیب حقیقی و حاذق همانا حکیم الهی می باشد و ما بقیه اطباء جعلی هستند و کلا رجوع به آنها مکروه است و برای مؤمنان حرام می باشد. 63. هر روش بهداشتی و درمانی اگر به یاد خدا نباشد و به غیر از خدا علت سلامت و شفا پنداشته شود حرام است و اثری هم ندارد. 64. هنگامی که کودکی به شدت بیمار است و علاجی یافته نمی شود واجب است که والدین وی به حال و اوضاع و راه و روش زندگی خود نظری بیندازند و آن را اصلاح کنند و از گناهان خود توبه نمایند و اموال خود را پاک کنند تا این عذاب برداشته شود. 65. هیچ چیزی به مانند مال حرام و درآمد نامشروع و غیر اخلاقی موجب بیماری تن و روان و اخلاق مصرف کنندگانش نمی شود. پس رزق حلال بنیاد دائمی سلامت است. 66. ریا و زنا و ربا 3 رکن بیماری های تن و اعصاب و روان می باشند و زدودن این 3 عامل از زندگی به مثابه ضمانت دائمی سلامت است. 67. وحشت از مرگ منشأ بسیاری از امراض عصبی و روانی است. واجب است که هر انسانی مکرراً به مرگ خود و عزیزان خود پیشاپیش اندیشه کند و با آن انس گیرد. 68. بیمه های درمانی عموماً مکروه هستند و برای مؤمنان حرامند. 69. خودکشی به هر شکل و تحت هر عنوانی حرام است اگر به عمد و با برنامه قبلی باشد. 70. هر مرضی در مراحل ابتداییش یک نعمت است ولی به میزانی که کفران نعمت شود به تدریج مبدل به مرضی ماندگار و ریشه‌ای و عذاب‌آور می شود. هر مرض در مرحله مقدماتیش در حکم یک اخطار و هشدار است که فرد بایستی به خود آید و راه و روش مادی و معنوی زندگی خود را اصلاح کند وگرنه آن مرض به شکل‌های گوناگونی تبدیل به عذاب می‌گردد و به زور فرد را وادار به تغییر و اصلاح خود می‌نماید. امراض اگر در مقام عذاب باشند با اصلاح و ترک علل آن علاج می‌شوند. 71. بیماری وسواس و کلاً آلرژی ها و حساسیت های کاذب نسبت به هر پدیده طبیعی عذاب حاصل از ریاکاری و ظاهر پرستی تصنعی در امور مادی و معنوی است و درمانی جز توبه از اعمال ندارد. 72. عصبانیت و خشم‌های مستمر و افسار گسیختگی جنون‌آمیز در آداب و رفتار عذاب حاصل از حرامخواری و رزق نامشروع و خودفروشی در جریان امرار معیشت است. 73. بیخوابی های زجرآور و یا بدخوابی و کابوس بینی های مستمر حاصل عذاب از کفر و یا نفاق دینی و انکار حقایق و تکبر در مقابل نشانه های آشکار عقلی و دینی می باشد. 74. ناتوانی جنسی و یا هر نوع زجر جنسی عذاب حاصل از روابط نامشروع جنسی است که هنوز جریان دارد و یا در گذشته رخ داده و درباره اش توبه و بخشودگی حاصل نیامده است و نیز عذاب حاصل از تکبر و ستم در رابطه زناشویی می باشد. 75. اعتیادهای زجرآور و خفتبار عذاب حاصل از تکبر و غرورهای شدیدی است که در روابط با دیگران منجر به ستمگری و زور می گردد، مخصوصاً آن تکبر و غروری که در لباس اخلاقیات و معنویات پنهان است. 76. نسیان و جنونها عذاب حاصل از نادیده گرفتن عقل و عبرتهای تجربی می باشد و عذاب حاصل از بیعملی به علم و خرد خویش. 77. امراض قلبی عذاب حاصل از حرص و طمع شدید و ستمگرانه در امور دنیوی می باشد و عذاب حاصل از عداوت با خدا و رسولان و مؤمنان. 78. امراض کلیوی عذاب حاصل از یأس و ناکامی های شدید در آرزوهای دنیوی است. 79. سرطانها عذاب حاصل از کثرت طلبی و قدرت پرستی است. 80.
امراض خونی مثل غلظت خون و یا چربی و اوره و قند خون و امثالهم عذاب حاصل از هوسبازی‌های شدید و شکمبارگی و بخل در اموال دیگران است. 81. پارکینسون و رعشه‌های گوناگون و تیک‌های عصبی عذاب حاصل از گناهان کبیره است که استمرار یافته و عادت گردیده، مثل دزدی، رشوه، زنا، خودفروشی‌های جسمی و عقیدتی و امثالهم. 82. همه بیماری‌های دردآور عذاب حاصل از مقاومت در مقابل ایمان آوردن به حقیقتی آشکار است. 83. اضطراب‌های مستمر و بیقراری‌ها عذاب حاصل از دروغگویی‌ها و ریاکاری‌هایی است که عادت شده و حتی دروغ بودنش هم از یاد رفته است. 84. بزهکاری به عنوان مرض عذاب حاصل از آرزوپرستی است. 85. فحشا به عنوان عادت و مرض عذاب حاصل از انکار محبت و نفی وظیفه است. 86. احساس پوچی و نیهیلیسم و آنارشیسم و لاابالیگری عذاب حاصل از اعتقادات مشرکانه است، یعنی مکاتب و مذاهبی که حق و باطل و خدا و خرما را به هم آمیختند. 87. دو شخصیتی شدید و نیز مرض اکسیزوفرنی عذاب حاصل از ریاکاری‌های مستمری است که به قیمت زیر پا نهادن اصول اخلاقی و شرافت انسانی می باشد. 88. امراض جلدی عذاب حاصل از مردم پرستی و مردم فریبی شدید و مزمن است و جلوه‌گری و ظاهر پرستی. 89. دیسک و امراض آرتروزی و امراض مربوط به مفاصل و استخوان‌ها عذاب حاصل از عداوت با فطرت دینی و اخلاقی است. 90. چاقی‌های شدید عذاب حاصل از مکر مستمر با نزدیکان و عزیزان است. 91. فراموشی عذاب حاصل از خودفریبی عمدی است و انکار حقایق. 92. خشونتگرایی و پرخاشگری عذاب حاصل از مکر و چاپلوسی و ریار اخلاقی است. 93. خرافه پرستی عذاب حاصل از بازی با احکام دین و دین فروشی و تظاهر مذهبی است و عداوت با مؤمنان. 94. امراض مخصوص زنان عذاب حاصل از سوء استفاده های عاطفی از همسر و فرزندان است. 95. نازایی عذاب حاصل از سلطه‌گری و طغیان متکبرانه زن بر علیه مرد مخصوصاً شوهر می باشد. 96. حرص و افسار گسیختگی جنسی عذاب حاصل از قشریگری و ظاهر پرستی و دهانبینی است. 97. افسردگی و بیمیلی جنسی عذاب حاصل از سوء استفاده از محبت و ایثار است. 98. هیرچشمی و کلاً امراض زودرس چشم عذاب حاصل از سوء استفاده از نگاه کردن است، مثل هرزگی و هیزی و نگاه‌های حرام و حریصانه و چشم طمع داشتن به اموال و امکانات دیگران و در مورد کودکان حاصل استفاده زیاد از برق و تلویزیون می باشد. 99. بیماری‌های گوش عذاب حاصل از سوء استفاده از شنوایی است، مثل تکبر و عداوت در مقابل کلام حق، خبرچینی و جاسوسی. 100. امراض کبدی عذاب حاصل از حرص در مال دنیا و میل به ثروت‌اندوزی و پرخوری و شهوترانی است. 101. امراض ریوی عذاب حاصل از سوء استفاده از نعمات مادی و معنوی است. 102. امراض مصری عذاب حاصل از کتمان وجدان و پیروی از جهل و جنون عامه می باشد. 103. امراض دستگاه گوارش عذاب حاصل از بخل و حسادت و حرص است که به حرام خواری منجر شده است. 104. کردارهای ناهنجار و اقدامات جنون‌آمیزی که علی‌رغم میل فرد از وی سر می‌زند و وی را رسوا می‌سازد عذاب حاصل از تهمت ناحق به دیگران است. 105. بیماری‌های جسمانی و روانی و اخلاقی افراد زیر سن عقل اساساً حاصل پرخوری و بدخوری و افراط در بازیگری و سرگرمی‌های جنون‌آمیز و تماشای مستمر تلویزیون و بازی‌های کامپیوتری و رفتار ناشایست والدین میباشد که عذاب این امراض کودکان عمدتاً به والدین میرسد. 106. انواع قولنج‌ها و دردهای سیار حاصل از اسراف مستمر در برخی از فعالیت‌های جسمی و استثمار شدید تن خویش است که نوعی ستم محسوب می شود. 107. نقرس عذاب حاصل از شکمبارگی و مصرف خوراکی‌های حرام است. 108. مبارزه با امراض ویژه دوران پیری نادرست است. بایستی در این دوران با کمخوری و غذاهای سبک و کودکانه و با استراحت و تفکر و عبادت و قناعت با کمترین ضرر و عذابی این امراض را سپری نمود. 109.
امراض مادرزادی مثل فلج و عقب ماندگی جسمی و ذهنی و یا کوری و کری و امثالهم اساساً در مرحله اولیه برای کودک و هم والدین نعمت محسوب می شوند و عذابی در بر ندارد، ولی هرچه که با این نعمت مبارزه شود و کفران گردد به تدریج تبدیل به عذاب می گردد. 110. انواع ترس‌های شدید و بیمارگونه و مستمر مثل ترس از بیماری و فقر و مرگ و بی‌آبرویی آینده و حوادث محتمل و یا ترس کاذب از تاریکی و تنهایی و یا ترس وسواسی از حیوانات اهلی، عذاب حاصل از فنبازی و صنعت پرستی و علم زدگی و تجمل گرایی و ظاهر پرستی افراطی می باشد. 111. صنعت پزشکی دوزخی است که وعده به سلامت و عمر جاودانه می دهد و مؤمنان بایستی از این دانش و فن دور باشند و به آن اعتماد نکنند. اکثر امراض هنگامی تبدیل به عذاب می شوند که بر دوزخ صنعت پزشکی وارد می شوند. پس گریز از این صنعت به مثابه پیشگیری از بسیاری از امراض لاعلاج است.